یه سری قابلیت‌های خورده‌ریز هست که وقتی به iOS اضافه میشه، در واقع به آیفون اون اضافه میشه، شاید همینجوری نگاش کنیم میگیم خیلی مهم نیست، ولی به وقتش در عمل میبینیم خیلی میتونه تاثیر مثبت و مفیدی بذاره. این قابلیت یه دونش مثلا برای آیفون 15 ها هستش که وقتی گوشی خاموش میشه ساعت رو هم نشون میده. خب حالا اینش زیاد چیز نیست، ولی توضیح کاملش اینه. ببین وقتی گوشی باتریش تموم میشه، در واقع دیدین دکمه روشن کردن و اینا رو میزنیم، یه عکس باتری میاد که داره میگه آقا این شارژ نداره. نشون دادن اون تصویر خودش برق میخواد، پس شارژ گوشیمون صفر نشده. همیشه یه مقدار رزرو نگه میداره، یعنی وقتی صفر شده، صفر نشون میده، در واقع صفر نیست. گوشی وقتی خاموش میشه که یه مقدار هنوز شارژ رزرو داره و این شارژ رزرو صرفا برای نشون دادن اونم نیست. یه SMC داریم، سیستم منیجمنت کنترلر، که حالا الان تو همون چیپ اصلیه ولی کنترلر سیستم. مثلا آخرین باری که ما گوشی رو خاموش کردیم ولوم رو چه حدی بوده، خاموش کردیم وقتی گوشیمون خاموش شد لول نور صفحه کجا بوده، نمیدونم ساعت چند بوده، حتی تقویم ساعت، اینا همه اینا رو خب این باید تو خودش نگه داره که بتونه دستگاه دوباره بیاد بالا و شبیه دستگاه قبلمون باشه، همه چیش یهو ریست نشه وقتی باتری تموم میشه. تو کامپیوترها مثلا باتری ساعتی توشون هست، ولی رو آیفون ها، رو گوشی ها کلا همچین باتری ساعتی دیگه ما توشون نداریم. باز همین نمیذاره تا ته تموم شه باتری، که هم واسه خود باتری خوب نیست که به صفر برسه، صفر مطلق، هم واسه گوشی خوب نیست و همه اینا میپره. حالا این اومده میگه این رزرو که من دارم، دیسپلی اونم که حالت دیسپلی کم مصرفیه و وقتی یه جا روشنه فقط همون یه تیکه داره باتری مصرف میکنه، باقی صفحه که خاموشه مصرف باتری نداره، که در واقع از همین تکنولوژی برای سیستم آلویز آن دیسپلی استفاده میکنه. وقتی گوشی قفله هم داره هم 1 فریم در ثانیه چیز میکنه، هم همونقدر که روشنه برای سیستم اولدش فقط جای روشن داره یه ذره باتری میبره. خلاصه این الان قبلا اینجوری بود که گوشی رو نشون میداد که مثلا باید بخوره به شارژ، بعد بهش اضافه شد که فایند مای وقتی گوشیمون خاموشه هم قابل پیدا کردنه و الان رو آیفون های 15 مثلا میبینیم علامت باتری رو داره نشون میده. از گوشیمون از طریق NFCش به عنوان کلید ما استفاده میکنیم و خیلی جاها میتونیم بریم تو خیلی کارا بکنیم با NFC، بلیتی پرداخت کنیم حتی، و اینا کلا همون سیستم اکسپرس کارتش میشه یا کلیداش، که اونام وقتی باتری گوشیمون تموم شده، گوشی خاموش شده، همچنان کار میکنه و همچنان میتونیم یه سری حرکات اینجوری بزنیم. یعنی کلیدمون گوشیمونه، میتونیم با گوشی خاموش شده از بی باتری هم اینو باز کنیم. فایند مای وقتی گوشی خاموشه در واقع شبیه یه دونه ایرتگ آیفون عمل میکنه، یه هوا بیشتر، و میتونیم دقیقا پیداش کنیم که کجاست. مصرف باتری خیلی کمی داره اون سیستم و الان بهش اضافه شده که ساعت رو همون بالا اون گوشه ریز به همون نشون میده، که خب خیلی جالب میتونه باشه این قابلیت. یه قابلیت دیگه ای که به تو iOS 18 به آیفون ها اضافه شده، همه آیفون ها، گیم موده، که درسته مثلا میگن خیلی از بازی های تریپل ای مثلا رو آیفون های 15 پرو قابل اجراست که چیپ فلان دارن، ولی گیم مود رو همه گوشی ها هستش. حالا این گیم مود چی کار میکنه؟ اولا که این گیم مود هیچ تنظیمی نداره که یه جا بخوایم خاموشش یا روشنش کنیم، رو مک هم نداره، چند وقت اومده، رو آیفون هم که الان اومده، یعنی از iOS 18 میاد، اینم هیچ تنظیمی نداره که بخوایم گیم مود رو خاموش کنیم یا روشن کنیم. گیم مود چی کار میکنه؟ یه سری منابع داره، مثلا انقدر من CPU دارم، انقدر مثلا رم دارم، انقدر مثلا پردازش گرافیکی دارم، و اینا رو وقتی میریم توی یه بازی داره تا یه حدودی همیشه ازش استفاده میکنه. یه بخشی از این قدرت پردازش هاشو، منابعشو در واقع میذاره برای کارهای بک‌گراند، برای اینکه یه سری اتفاقای دیگه بیفته، اپایی که دارن تو بک‌گراند یه سری کارا میکنن.
حالا گیم مود چی کار میکنه؟ میاد میگه که هر وقت رفتی تو بازی من گیم مود رو برات فعال میکنم و همه منابع با اولویت اول میرسه به این بازیه. پس یه اپی اون پشت باز باشه یه کوچولو از منابعمون رو اشغال نمیکنه که بازیمون یه هوا بیاد پایین تر و فریم ریت بازی ها بالاتره وقتی داریم با گیم مود کار میکنیم و کلن از تقریبا تمام توان گوشیمون داریم استفاده میکنیم. جدای این داستان وقتی رو گیم مود هستیم، مثلا یه کنترلر داریم که وصل کردیم به گوشی و میخوایم باش بازی کنیم، وقتی میریم تو گیم مود لیتنسی اینو کم میکنه و با سرعت زنده تری این کنترلرمون کار میکنه. همینطور وقتی میریم تو گیم مود اگه ایرپاد گوشمون باشه لیتنسی اینم حتی کم میشه و خیلی همه چیز زنده تر برگزار میشه. بعد این گیم مود حالا هرچی بازی سنگین تر باشه خب خیلی بیشتر به کار میاد، اما این بازی گلدن گوبلین هم که هست و اصلا قدرت پردازشی نمیخواد و کار خاصی هم نمیکنه، حتی اینم واردش میشی گیم مود فعال میشه، ولی کاربرد اصلیش برای بازی‌های خیلی سنگینه. داستان بعدی که به iOS 18 اضافه شده کارپلی. کارپلی چیه؟ وقتی ما تو ماشینیم و گوشیمون وصل به ماشینمون، رو دیسپلی ماشینمون چیزایی رو نمایش میده که دقت کنین شبیه منوهای آیفونه و در واقع اون دیسپلی میشه یه ابزار، یه مانیتور و با ابزاراش که در واقع داره یه بخشی از گوشیمون رو نشون میده، یعنی یه بخشی از iOS رو داره اونجا به نمایش میذاره و همه پردازش ها رو گوشی انجام میشه در اصل، ولی خب دسترسی داره به یه سری چیزا دیگه، مثلا صدای اسپیکرهای ماشین رو باش میتونیم کم و زیاد کنیم یا از ابزار البته ماشینمون از ابزارهای مختلفی میتونیم استفاده کنیم. کارپلی یه کارپلی نیکست جنریشن کارپلی داریم که میشه نسل بعدی کارپلی و هنوز کسی دقیق نمیدونه این چیه، ولی ظاهرا برای ماشینای الکتریکی بیشتر تا ماشینای عادی. اما هنوز نیکست جنریشن کارپلی رو ما ندیدیم رو iOS 18 و رو iOS 18 یه سری تغییرات داشته که 5 تاشو الان ما هم سریع مرور میکنیم. مثلا اگه کسی به همون پیغام بده، مسیج بده، عکسش هم اون گوشه میبینیم، دقیقا مثل آیفون که تو تب مسیجا عکس کسی که کانتکتمون رو میبینیم، اینجا هم دیگه عکس کانتکت رو میتونیم ببینیم و فقط اسم خالی نیستش. همینطور اگه نوتیفیکیشن SMSی که برامون میادم بخواد بیاد بالا، نوتیفیکیشنش هم عکس داره و پشت فرمون خیلی راحت تر میشه تشخیص داد که این کیه. به جز این حالت سایلنت موده که قابل تنظیم شده و میتونیم انتخاب کنیم که گوشیمون چه سایلنت هست چه سایلنت نیست. وقتی میایم تو ماشین سایلنت مود روشن شه، یعنی گوشی سایلنت بشه، یا سایلنت مودش خاموش بشه، یا اینکه بهش بگیم هیچ تغییر رو سایلنت مود ایجاد نکن، وقتی نشستم رو ماشین هرچی هست بذار همون باشه. یه سری فیلتر رنگی اضافه شده بهش که منوها رو یه سری رنگا رو توش حذف میکنه که حالا این هم میتونه چشمون رو اذیت کنه و اینا پشت فرمون، همین که میتونه بیشتر کمک کنه مچ کنه اون تصویر رو با دکور داخلی ماشینمون. اکسسیبیلیتی دیگه ای که اضافه شده به کارپلی تو iOS 18 وایس کنترله که جدای سیری دیگه الان با وایس کنترل هم میتونیم از این سیستم کارپلی و گوشیمون و اینا استفاده کنیم. وایس کنترل یه چیز بدوی سیریه، یعنی قبل اینکه سیری بیاد وایس کنترل بود که خیلی از گوشیام داشتن، حتی قدیم ندیما. مثلا بهش میگفتی زنگ بزن به فلانی و زنگ میزدی، کارای اینجوری کارای اولیه، ولی خب الان خیلی پیشرفته شده. مثلا وایس کنترل رو روشن میکنیم، میریم تو یه جایی که میخوایم چت کنیم و کیبورد میاد گوشی دستمونه، هرچی حرف بزنیم همه حرفمون رو برامون تایپ میکنه و میتونیم همون رو سند کنیم. یا همین یه شورتکات صحبت اینجا درست کرده بودم که میگفتیم صحبت چت جی پی تی می اومد بالا و باش حرف میزدیم، اون دقیقا با وایس کنترله. حالا همچین چیزی روی ماشین هم خواهد بود، یعنی روی
iOS 18 رو که نصب کنین، ماشینایی که کارپلی دارن همچین قابلیتی هم خواهند داشت. قابلیت آخری هم که به کارپلی اضافه شده ساند ریکاگنیشنه. چیه داستانش؟ این رو گوشیمون بود، اگه یادتون باشه مثلا چند تا چیز داره، صدای زنگ در، صدای گریه بچه، صدای آژیر، اینا رو اگه بشنوه یه نوتیفیکیشن میده که صدای آژیر میاد، صدای گریه بچه میاد، صدای در میاد. و این به درد کسایی میخوره که یه هوا مشکل شنوایی دارن و این کمک میکنه یه نوتیفیکیشن میاد که آقا دارن در میزنن، حالا طرف اونو نمیشنوه ولی اینو میبینه. حالا همچین چیزی روی کارپلی هم اومده و صداهای مربوط به ماشین رو چیز میکنه، مثلا آژیر آمبولانسی باشه، بوق ماشینا باشه، اینجور چیزها رو تشخیص میده و میتونیم روشن کنیم و کسایی که یه ذره مشکل شنوایی دارن وقتی دارن رانندگی میکنن نوتیفیکیشن های اینو میبینن که آقا یکی داره بوق میزنه، یه صدای آژیر داره میاد. یه همچین چیزی هستش که برای کسایی که مشکل کم شنوایی دارن موقع رانندگی خیلی میتونه باحال باشه. در کل ببینین این 3 تا کاتگوری که راجعش صحبت کردیم هر کدوم به تنهایی نمیشه گفت انقلاب بزرگی بوده، ولی خورد خورد زندگی رو برامون راحت تر میکنه، چه اون حالت کارپلی، چه اون حالت بازی، چه همون داستانی که وقتی باتری تموم شده حالا یه ساعت هم نشونمون بده. در واقع ما عادت کردیم ساعت رو گوشیمون ببینیم و اینا خیلی میتونه کمک کنه، با اینکه اتفاق بزرگی نیست.